بد نیست. در حالی شما اگر رسانه‌های محلی را رسانه‌های بخونید، در جز سرنوشتی این و آن کتاب، سرنوشتی مثلا اونها رساله های دیپلمی و مردم میل و تمایل زیاد دارند. شما ببینید در کوچه ها خواندن گازت این دلالتی آن است که مردم هوس دارند، باوری دارند در آینده تاجیک. بد نیست. یکی از علومون در ساحه تیپ این صبورова میباشند که در کافدرای بیوشیمی در دانشگاه تیپی کار میکنند. یکی از پروفسوران بهترینی ما میباشند. ما کتاب‌های همون رو بسیار میخونیم. کتاب بیوشیمی هم برآوردگی هستند و ما دانشجویان از همون کتاب‌ها بسیار استفاده میبریم. درسمون از همون کتاب‌ها بسیارش میگذرد. روزی هستید از وضع علمی طبی تاجیک؟ بله، برای که در بسیار بیمارخانه‌های تاجیکستان بسیار جراحی‌های گذرانده ایستادند که تا حال در تاجیکستان گذرانده نشده بود و این جراحی‌ها با صفت بهتر و با موفقیت گذرانده شده است. مثلا در جراحی در مغز سر، جراحی در دیل و بسیاری از این جراحی‌هایی که باری اول در تاجیکستان می‌گذرانند و این با موفقیت گذشته شد. فکر می‌کنید این نشانه پیشرفت علمی تاجیک است؟ بله. من وقتی که در اسرائیل سفر داشتم همونجا سوره یوسفووا یکی از یهودی تبارانی که در دوشنبه زندگی میکرد و یگانه زنی که دکتر علم‌های و گیولوژی شد. برای همین بسیار تحقیقات‌های کاندیدای فوردینک تاجیکستان باور کردم. بسیار شاگرداش هم هستم. من کالجی کوهنوردی میگم کوهکنی و گیولوژی همین دوشنبه به نام سوره یوسفووا موندگی. بعد در ساحه طب باشد من علمای مشهور دنیا مثلا اسحاقی و منخوج غلاموف، منصوروف که به نامشون گذاشتن. بود دیگه مثلا دانشمندایی که داریم که در هر ساحه. مثلا ما وقتی که رفتیم ترکمنستان رفتیم اونا گفتن که یک علم ترکمن لازم چی نام داشت تیپ درباره دندان پزشکی بسیار علم زمان بسیار شاگرداش همیشه همه هستن. خلاص که همین است. مثلا بعضیا میدونن بعضیا نمیدونن که کسی که در کدام رشته باشد پرواز وی همین است. مثلا البته بعضی تحقیقات هستن در ساحه شیمی، در ساحه فیزیک، در ساحه اقتصاد سبز، اما در مجموع من فکر میکنم که باید بهتر باشد، در با استحصالات بیشتر وابسته باشد، علاقه‌مند باشد. علم میشناسه علمی تاجیک مثلا درباره کی در کدام ساحه که نباشد کدام علم میشناسه در اون ساحه که میدونه که خیلی بگیم یکم درجه ایلون ماسک که مثلا با تمام اختصاص‌های اختراعی نمونه‌های نوشقتی دنیا را پیشروی و مثلا کی گفته ایلون ماسک یک و یکی مثلا سپوتنیک سرداگی هم چند چیزای و اختراعی که اخچای مثلا با مانند ماشین‌های تسلا هم خیلی باید این زیاده ساختمان‌های و اخچای. اما درباره علمای تاجیک من پرسیدم کدام علمی درباره علمای تاجیک خیلی چه بگیم خیلی کم تا شوک نمی‌گرده یک ما خیلی باید کم تا دست سر نمی‌گیره. شما دانشجو هستید کدام اختصاص می‌خونید؟ گیولوگ. مثلا یگان عالم گیولوژی تاجیک میشناسه؟ بله میشناسیم. اینه که خیلی کم تا خیلی نام شاگردان خیلی یگان کار یگان کاری نظررس همین گیولوژی تاجیک شما میدانید که در سال‌های نه اون معلومات بیشتر برای همون مثلا که باید بریم عبدالعلی ابن سینا درباره علمای حاضر هم حاضر